اون قدر که این آقایون مصلحت بیت خود، مصلحت مرجعیت خود را می اندیشن، 100 آیا به فکر ولایت امیر المؤمنین علیه الصلاة و السلام و ولایت ائمه اطهار علیهم الصلاة و السلام هستن؟ کلا و ابدا نیستن، کلا و ابدا نیستن. همه فکر و ذکر اینها مرجعیت خودشان، مصلحت بیت خودشان که این چطور مقلدین بیشتر میشه، چطور وکلای ما بیشتر میشه، چطور خمس از فلان تجار چطور بکنیم، همش به این فکر و ذکر هستن اینا. فسقی فجر، خدا از شما بازخواست بکنه، خدا از شما بازخواست بکنه. و الحمدلله رب العالمین، الحمدلله رب العالمین که خدا به ما نشان داد که اگر امام زمان علیه السلام بیاد از دم شما را اعدام بکند، شما را سرتان را از بدن جدا بکند، از یک سر، الحمدلله خدا برای ما ثابت کرد که عین حق خواهد بود. و حق امام زمان علیه السلام اینه که با شما معامله کافر حربی بکند، چون شما با امام زمان علیه السلام معامله کافر حربی کردید.